پا جابجا، دست جابجا، پا جابجا، دست جابجا. با یاد بگیریم پامون رو جابجا کنیم. حضرت شد؟ چیکار نداره. بچه‌ها یه نفر دنبال منه. خب من میخوام کمتر از 1 دقیقه از دیدش مخفی بشم. هیچ محیطی هم ندارم، فقط یه محیطی که درخت جلومه. من الان تنها راه دارم، فرض کنین شبه و یه نفر دنبال منه. من باید چیکار کنم؟ تنها کاری که انجام میدم خیلی ساده و راحت. کنار یک درخت قرار میگیرم و از درخت به راحتی بالا میرم و اینجا مخفی میشم، چون جای بهتر از این وجود نداره. حتما ویدیو امروز رو ببینید، چون قراره یاد بگیریم به سادگی و راحتی از درخت بالا بریم. بریم ادامه ویدیو. خسته نباشین، اومدیم با یه ویدیو جدید و خفن دیگه. سنسی زیدی هستم. اومدیم امروز با یه تمرین عالی و جذاب برای بالا رفتن از درخت‌ها. درخت هم بچه‌ها کاملا نگاه کنیم، کاملا درخت صافه. درخت‌های مختلف هم می‌خوایم امروز امتحان کنیم و تمرین امروز ما بالا رفتن از درخته و آموزش ساده‌اش رو بهتون یاد میدیم که خیلی ساده و راحت بتونین تمرین رو انجام بدید. اگر دوست دارین ویدیو رو ببینید، حتما تا آخر حمایت کنیم ما رو، تا آخر ببینیم ویدیو رو. و جدیدن هم شنیدین دیگه قطعا که میگن که حالا یوتیوب فارسی نمیدونم درآمدش قرار قطع بشه و اینا، اما این اصلا مهم نیست، چون ما قبلا بهش خودمون ساختیم، درآمدی هم اصلا نداشتیم از یوتیوب، الان هم نداشته باشیم مهم نیست. ما فقط داریم به عشق شما فعالیت کنیم، فقط شما لایک و حمایت حتما داشته باشین. مرسی از لطفتون بچا. بریم برای ادامه ویدیو. خب دوستان، اومدیم با نحوه یادگیری و نحوه اجرای بالا رفتن از درخت. خب بچا، اولین کار که انجام میدیم، من حقیقتا کفشای مناسبی نیست و فوق العاده لیز هستن. کفشای مناسبی برای بالا رفتن نیست. برای همین من دیگه مجبورم کفشا رو در میاریم و تکنیک که خواهیم امروز از با رو باهاتون کار کنیم بدون کفشه، چون بچه برای بالا رفتن از درخت یا هر سطحی که دیگه سطح صاف باشه شبیه به درخت، اولین کاری که باید انجام بدیم چیه؟ لطفاً دوربین بیار جلوتر. نحوه قرارگیری پا از هر چیزی مهمتره. یعنی این نحوه قرارگیری، الان من پامو اگه بخوام اینجوری به صورت مستقیم بذارم، حتی اگر بخوام از درخت بالا برم، این حالت احتمال لیز خوردنم فوق العاده بالاه. چرا؟ چون پام حالت مستقیم چسبندگی کامل نداره. اولین نکته دقیقاً همینه. اولین نکته که هست برای بحث بالا رفتن از درخت، پامون باید به صورت به بغل گذاشته باشه و به صورت اوریب گذاشته باشه. دوم، نحوه گرفتن درخت با دستمون میخوام درخت نگه دارم. درخت رو باید جوری نگه دارم که فشار بین دست و پام هماهنگ بشه. حضرت شد؟ چیکار نداره. فشار بین دست و پام، بچا ببخشید میگه پارکی محیط عمومی. فشار بین دست و پام پخش بشه بچا، جوری که من تعادلم با درخت حفظ بشه. من این حالت وایسادم بچا، این حالت دستمو نگه می‌دارم، کل وزن دست و بدنم باید با هم تقسیم بشه بچا. من به این حالت، یعنی تمرین اولیتون اینه که فقط یاد بگیرین خودتون رو درخت نگه دارین به این حالت. همین. این میشه تمرین اول بالا رفتن از درخت. بریم برای ادامه تمرین. خب بچا، این بخش تمرین اولی که بهتون گفتیم فقط نحوه قرارگیری. بچا الان بارون به ما میگیره، من اصلا میگم سریعتر توضیحات ببرم. خب بچا، من به این حالت دستمو نگه داشتم، کاملا آویزون میشم. بچا دومین کاری که باید انجام بدیم جابجایی پای. باید یاد بگیریم پامون رو جابجا کنیم. یعنی چی؟ من الان پامو گذاشتم بچا به این حالت، کل وزن بدنم موقع جابجایی پا، یعنی من الان به این حالت نگه داشتم، یک لحظه با یه جهش خیلی ریز پامو جابجا میکنم. به این حالت من قرار گرفتم، دست جابجا، پا جابجا، دست جابجا، پا جابجا، دست جابجا، پا جابجا. به این حالت بچا من بالا میرم. پس این میشه نحوه بالا رفتن از درخت به صورت خیلی ساده و ابتدایی که فقط با جابجایی دست و پا هست. الان برای اجرای تکنیکش بچه‌ها و نحوه این که بخوایم بریم بالاتر، یکم من ویدیو رو جابجا میکنم، چون میخوام یکم ارتفاع بالاتر برم که کامل خودتون مشاهده کنید. فقط خدا رحم کنه برای فرود اومدن، چون کفشم ندارم بچه‌ها. هم نحوه بالا رفتن بهتون توضیح میدم، هم نحوه پایین. حالا تا یه قسمتی بالا میرم، بعد پایین اومدن تو همون قسمت بالا بهتون توضیح میدم. بچه‌ها من حالت قبلی که بهتون گفتم الان بالا میام.
خب بچه من تا این قسمت بالا رفتم. الان بچه برای پایین اومدن خیلی ساده من میتونم به این حالت پامو رو به بغل میذارم، به بغل میذارم و خیلی راحت خودم رو رها میکنم. به این حالت بچه خیلی راحت، یعنی فشار دست رو با حفظ میکنم اما پا یکم شلتر میگیرم، خیلی راحت‌تر میام پایین به این حالت که میخوام آسیب نبینم. تا این قسمت که پایین میام. این میشه نحوه درست بالا رفتن از درخت که میتونم به صورت ابتدایی و ساده به صورت کامل براتون اجرا کنم. خب بچه با اینکه درخت الان یکم خیسه، یکم لیز شد، خیلی لیز شدنش بیشتره و احتمال سر خوردن هم بیشتره، اما خیلی ساده و راحت ما این تکنیک رو اجرا کردیم و بالا رفتیم. پس نحوه بالا رفتن و پایین رفتن تو ویدیو خیلی کوتاه براتون توضیح دادیم. اما بچه مدل‌های مختلف دیگه برای بالا رفتن هست، هم با تجهیزات هم بدون تجهیزات، که اگر این ویدیو بالاتر از 2000 بازدید بخوره من قول میدم آموزش‌های بهتر و خفن‌تر برای بالا رفتن از درخت بهتون یاد میدم. مثلا این چیزی که گفتیم خیلی ساده و راحت بود. الان ما تا یه قسمتی بالا رفتیم، بالاتر از اینم میشد رفت، بالاتر از اینم میشد رفت بالا. اما بیشتر میگم که امروز ما اومدیم به صورت ابتدایی و ساده اینو براتون توضیح بدیم و خیلی راحت شما یاد بگیریم. بچا خیلی دوستون داریم، حتما حمایت کنید، کانال ما رو ساب کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه به ما میده. اگر جای یا نحوه اجرای تکنیک رو متوجه نشدین پایین تو کامنت ها برام بنویسین تا ما بیشتر براتون توضیح بدیم. ویدیوهای قبلیمون رو حتما ببینید، چند تا ویدیو قبلی هست لینکش هم حالا تو ویدیوهای قبلی میتونید ببینید. ویدیوهای کوتاهمون گذاشتیم، یه آموزش 3 ساعت و نیمه کامل داریم از نینجاتسو که یکی از بهترین منابع میشه برای یادگیری شما. اگر دوست دارین نینجاتسو رو یاد بگیرین و حرفه‌ای بشین حتما کانال ما رو ساب کنین. خیلی دوستون داریم بچه‌ها، موفق و پیروز باشین. فقط به عشق خودتون میسازید.